دوستان عزیزم سلام، بهنام رستمی هستم و امروز میخوام بهتون این شیرینی سنتی و اصیل گیلانی رو آموزش بدم. اینجا رو گوش کنید. به به به. در ادامه مقدار مواد لازم و تمام نکاتی که برای درست کردن این شیرینی لذیذ شمالی که پایه سفره افطار همه گیلانیاست رو بهتون میگم. برای درست کردن 10 تا رشته خشکار به حدود 2 لیوان آرد برنج و آرد گندم نیاز داریم که تو ادامه همین ویدیو در موردش بهتون توضیح میدم. حدوداً 2 لیوان آب، 100 گرم گردو، 1 لیوان شکر، 2 قاشق چایخوری دارچین و 1 قاشق چایخوری هل. اول آردمون رو 2 بار الک میکنیم. آردی که به صورت سنتی و اصیل برای درست کردن رشته خشکار استفاده میشده آرد برنج بوده. به این صورت که برنج رو چند بار میشستن و کامل خشک میکردن و بعد آردش میکردن و برای رشته خشکار ازش استفاده میکردن. ولی ما توی خونه اگه بخوایم این کار رو کنیم شاید رشته هامون خشک بشه و بشکنه. بنابراین بهتره که از ترکیب برابر آرد برنج و آرد گندم استفاده کنیم. حالا کم کم به آرد الک شدنمون آب اضافه میکنیم و شروع میکنیم به هم زدن مواد تا به غلظت مد نظرمون برسیم. اصلا نمیشه به طور قطع گفتی به چقدر آب نیاز داریم چون آبخور آردها با هم دیگه متفاوته، ولی برای 2 لیوان آرد حدوداً 2 لیوان آب میخوایم. کم کم و در چندین مرحله به موادمون آب اضافه میکنیم و با همزن دستی همشون میزنیم تا به غلظت مد نظرمون برسیم. اونقدر مواد رو هم میزنیم تا کاملا یک دست بشن. ببینید من خودم هم دارم تو چندین مرحله بهش آب اضافه میکنم و یهو 2 لیوان آب نمیریزم توش. اینم از مواد من. غلظتش رو ببینید هنوز یه مقدار سفته. بازم یه مقدار آب بهش اضافه میکنم و همش میزنم. بعد موادمون رو میریزیم توی الک و از صافی ردش میکنیم که هیچ ناخالصی نداشته باشه و کاملا یک دست بشه. به این صورت. اینم از موادی که باید باهاش رشته هامون رو درست کنیم. غلظتش رو ببینید. حالا این مواد رو میذاریم توی یخچال تا یه 2-3 ساعت استراحت کنه. برای درست کردن شربت رشته خشکار 1 لیوان آب رو میریزیم داخل قابلمه و 1 لیوان هم شکر بهش اضافه میکنیم. حالا شعله رو روشن میکنیم تا با حرارت ملایم شکرمون کاملا توی آب حل بشه. همش هم نمیزنیم، همینجوری با حرارت ملایم روی گاز میمونه تا شکر کاملا توی آب حل بشه. اینم از ترکیب آب و شکر که کاملا شکر توش حل شده. حالا یه دونه چوب دارچین میندازیم توش و تا 7-8 دقیقه دیگه شربت ما حاضره. باید به این حالت در بیاد. ببینید کاملا قوام اومده. وقتی بین 2 تا انگشتتون قرارش میدین باید به این صورت حالت کشسانی داشته باشه. بریم سراغ مواد میانی رشته خشکارمون. اول گردوها رو به این صورت ریز خورد میکنیم. گردوها رو با دستگاه‌های میکسر و غذاساز خورد نکنید چون باید گردو دندونگیر باشه. به این صورت با چاقو ریزش کنید یه جوری که گردوها بعداً موقع خوردن کاملا حس بشن. ببینید اینجوری. حالا به گردوهامون دارچین اضافه میکنیم که حدوداً 2 قاشق چایخوری دارچین میخوایم. این از دارچینمون و هل. حدود 1 قاشق چایخوری هم هل نیاز داریم که اینم از هل. 1 قاشق هم بهش شکر اضافه میکنیم و موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. این میشه مواد میانی رشته خشکارمون. ترکیب گردو و دارچین و هل با شکر میشه مواد میانی رشته خشکار. بعد از 2-3 ساعت میایم سراغ موادمون و اول یه مقدار همشون میزنیم تا مخلوط بشن. بعد میریزیمش توی این قیف‌های مخصوص درست کردن رشته خشکار. این قیف‌ها رو هم میتونیم از لوازم قنادی‌ها تهیه کنیم که اگه نداشتن هم توی همین گوگل بنویسید تهیه قیف رشته خشکار. کلی فروشگاه آنلاین هست که این قیف‌ها رو میفروشن. بعد درش رو محکم میبندیم و بریم سراغ درست کردن رشته‌ها. اول کف یه مایتابه نچسب رو با یه دستمال روغنی یه مقدار چرب میکنیم. اینجوری. حالا موادمون رو به صورت رشته های موازی یا دایره‌ای روی سطح کار به این صورت شبیه یه توری در میاریم و میذاریم با حرارت ملایم حدوداً 1 دقیقه بپزه.
وقتی موادمون پخت یه ذره اطرافش جدا میشه. به این صورت ورش میداریم، یه تا میزنیم و میاییم این ور، از این ورم یه تا میزنیم. این میشه رشته ما. حالا باید موادمون رو بریزیم داخلش. یه قاشق از مواد ور میداریم، میریزیم وسطش رو، به این صورت میبندیمش. هر تا رو که میزنیم با 2 تا شستمون فشارش میدیم که بسته بشه. حالا برای اینکه ظاهر بهتری داشته باشم با چاقو این اطرافش رو میبریم. این از رشته خشکار ما. حالا باید سرخش کنیم. روغن رو داغ میکنیم و میچینیمشون توی روغن داغ. 2 طرف رشته خشکار رو باید به این صورت سرخ کنیم. نگم براتون که چه رشته خشکاری شده. جای همتون خالی. اگه این آموزش رو دوست داشتین لطفاً این صفحه رو سابسکرایب کنید، این پست رو لایک کنید و نظراتتون رو در مورد این پست برام بنویسید. حالا رشته خشکارهای سرخ شدهمون رو همونجوری داغ داغ میندازیم داخل شربتی که ولرم شده و میقلتونیمش تا شربت خوب به خوردش بره. به به به، چه رشته خشکاری. حالا از شربت درش میاریم و صبر میکنیم تا شربتش ازش خارج بشه. اینم از رشته خشکارهای اصیل و سنتی استان گیلان. جاتون خالیه واقعا. و بهشت زیر دست آشپز هاست و بس نوش جانتون. بذارید یه بار دیگه این رشته خشکارا رو از نزدیک بهتون نشون بدم و ببینید چقدر ترده. به به به، مواد میانیش رو ببینید. حتما درستش کنید و در کنار عزیزانتون لذتش رو ببرید.